همسه. چرا زنگامو جواب نمیدی؟ چی شده هنا؟ برای حرف زدن با من خیلی بیقراری میکنی. همسه، این کاری که توی عصبانیت میکنی نتیجهش فقط نابودی و چیز دیگه ای نیست. همسه، دارم با تو حرف میزنم. درست. تو این حد میتونستی پست باشی، من حتی فکرشم نمیکردم. من نمیذارم رومی باهات ازدواج کنی. تو نرو. سعی نکن مانع این ازدواج بشی هنا خانم، چون مدرک برای اثبات عشقمون داره.